قشنگ 4 زل محمد
پلاستیکا رو من یکی ناراحت بشه فایده نداره. به خدا هستم که روی استیجا هر چه اتفاقی میاد حالا دیگه وقتتون رو نگیرم. هر چقدر که من یه نکته رو بگم در مورد خدمت شما که هر چقدر ایام مبارک رمضان که ما فردا شب اولین شب بعد هست توصیه میکنم از دستش ندین. منتهای مراتب من یه تشویق رو میخواستم از شانس قبل نگرفتم. الحمدلله زمان رفت همین دیگه خدایی به خاطر خدا دفعه قبلی جمعیت مشتری بودی کردم جمعیت به خاطر نداشتم فلانه یعنی فلانه رو من تحقیل دادم تشویق اسلام
Thank you.